زن و شوهر از ناحیه دنقره بعد 60 سال زندگی دوباره جشن عروسی برپا کردند. زندگی عرفماهی 80 ساله و جورت آقای 90 ساله چون نمونه ارزش های خانه‌داری از سوی مردم و مقامات محلی ترغیب می شود. کازل فیشری بوسه بنادان ندهی، لبان تا قیمت ارزان ندهی، یک بوسه اگر بر من نادان بودی گویا که 1000 تشنه را آب دهی. عرفما سفر و میگوید 11 فرزند تولد کرده است و هنوزم عاشق شوهرش است. داستانی به هم آمدن و زندگی مشترک ساختن تقا و عرفما پر از ماجرا اما باز هم شیرین و خاطرمان است. 25 سالگی تاجیکستان تویش بود. بعد ما را دعوت کردن. بعد آمدیم. کلوب آمدیم. گسرول. بعد رقصی کبوتر را اجرا میکردیم. موسیقی 9 تا دختر 4 تا بچه بغلو پری کفتر. یا تایی کفتر ما را میدادن. ما 9 تا دختر رقص میکردیم. خب من رقصی 2 کاسه میکردم، رقصی 3 کاسه میکردم. دختر وقتی جای اول اشغال کرده اون سفید خولیگان مرا دزدید. یک ترمکخانه ورزو بوده اونجا در بول بجا کرد. من 7 روز اونجا ایستادم، درکش نیست. چو شده بوشه این کورا ترمک کردن دیان. ای برای من که دختر چو بودی خیلی جوانی شد. من ساز بودم. نزدیکان عرفما سالها با جورت تقا قهری بودند. دزدیدن دخترشان را نبخشیدند. محبت 2 دل داده را دیدند و فکرشان را درباره داماد تغییر دادند. ایوجا گریخت آمد در ماشین گندم با جا کدای من کلتا نبینم ملیسا نبینم ترمیکوا توت خول آمدیم از توت خول سیبستان آمدیم از سیبستان دنقره آمدیم. عرفما سفر را به یاد می آورد که جورت تقا می گفت خانه های بر هوای زیبا دارد اما چون به خانه شوهرش آمد خانه فقیرانه را دید. محبت شوهر او را در این خانه گیلین نگه داشت. جوره الفتی نوک زلفت پرپتی انگوری شربت قطی شیرین میگن شما را. بعد ازدواج با عرفما جورت تقا سالها به حیث نوازنده و آموزگار موسیقی کار کرد. حالا دیگر نمیتواند برای همسرش سرود بخواند ولی شعرهای نوشته کم پیرش او را به یاد روزهای جوانی میآورد. انا میدوزم رفیده میدوزم اوسینچه میدوزم بیکار نمیشینم اندلی بودم به تن میبرن انا بو میورن انا استاب که دانش نمایش میتن. براق و گلدوزی رفیده و کرپچه چادر و بالش های دخته عرفما را جوانان تبرک گفته می گیرند. او را برای انتخاب کلین دعوت می کنند و به این باورند که برکت زندگی عرفما و بابای تقا خانواده های آنها را نیز پایدار نگه می دارد. بالا مهره بالا شمالا داره گل شکوفه لاله تماشا داره گل شکوفه لاله تماشا داره ای گل کی نوروزی تو شیشتا چی میدوزی نقشه که غلط کرده میکنی و میدوزی جانانه بهار شده کی میایی وقتی گلی خار شده کی میایی تا وعده به برفای زمستان دادی برفام آب شده کی میایی برفام آب شده کی میایی.